سلام، به سفر در نقاشی خوش اومدید. من ریحانه نیکخواه هستم و اینجا قراره در مورد تاریخ هنر به صورت خلاصه صحبت کنم. امروز میریم سراغ مصر باستان، سرزمینی که میخواست برای همیشه زنده بمونه. تصور کنید هزاران سال قبل جایی در شمال آفریقا سرزمینی وجود داشت که مردمش باور داشتن زندگی فقط به این دنیا محدود نیست. جایی که مرگ پایان نبود، بلکه آغاز یک سفر بزرگ بود. سرزمینی که پادشاهانش میلیون‌ها سنگ را روی هم گذاشتند تا نامشان تا ابد باقی بمونه. این سرزمین مصر باستان بود. تمدنی که در کنار رود نیل شکل گرفت. رودی که هزاران سال طغیان می‌کرد، زمین‌های خشک را زنده می‌کرد و باعث شد یکی از بزرگترین تمدن‌های تاریخ در دل یک بیابان به وجود بیاد. مصری‌ها به نیل فقط به عنوان یک رود نگاه نمی‌کردند. با اون زندگی، نظم و حتی معنای جهان را می‌دیدند. آنها باور داشتند جهان بر اساس یک نظم مقدس به نام ماعت ساخته شده. ماعت یعنی نظم، تعادل، عدالت و هماهنگی جهان. و وظیفه پادشاه مصر یا فرعون این بود که این نظم را حفظ کنه. در مصر باستان فرعون فقط یک پادشاه معمولی نبود. مردم باور داشتن او ارتباطی مستقیم با خدایان داره. فرعون همزمان رهبر سیاسی بود، فرمانده ارتش بود، رئیس مراسم مذهبی بود و کسی بود که بین انسانها و خدایان ارتباط برقرار می‌کرد. به همین دلیل هنر مصر همیشه به قدرت فرعون و جاودانگی او کمک می‌کرد. وقتی یک مجسمه از فرعون ساخته میشد، هدف فقط نشون دادن ظاهر او نبود. هدف این بود که تصویر او برای همیشه باقی بمونه. چون مصری‌ها باور داشتن اگه تصویر و نام یک فرد باقی بمونه، بخشی از وجود او هم زنده میمونه. یکی از مهمترین ویژگی‌های هنر مصر مبارزه با زمان بود. هنر مصر برای زیبایی لحظه‌ای ساخته نمیشد، برای ابدیت ساخته میشد. برخلاف بسیاری از هنرهای بعدی که تغییر و احساس انسان رو نشون میدن، هنر مصر دنبال ثبات بود. اونها میخواستن جهان همانطور که باید باشه نشون داده بشه، نه همانطوری که در یک لحظه دیده میشه. برای همین در نقاشی‌های مصری معمولاً می‌بینیم سر انسان از نیمرخ کشیده شده، چشم از روبرو دیده میشه، شانه‌ها از روبرو هستند، پاها از کنار دیده میشن. شاید عجیب به نظر برسه اما این اشتباه نبود. اونها میخواستن مهمترین بخش هر قسمت بدن دیده بشه. مثلا چشم از روبرو واضح تره، بنابراین از روبرو کشیده میشد. این سبک را میتونیم نوعی قانون تصویری از مصر بدونیم. سلسله های مصر، آغاز یک داستان طولانی. تاریخ مصر باستان هزاران سال ادامه داشت و معمولاً به چند دوره تقسیم میشد. دوره اول دوره پیش دودمانی بود، قبل از تشکیل حکومت متحد مصر. در این زمان گروه‌های مختلف کنار رود نیل زندگی می‌کردند. و دوره دوم دوره آغازین دودمانی بود که حدود 3100 سال پیش از میلاد مصر بالا و پایین با هم متحد شدند. طبق سنت پادشاهی به نام نارمر مصر را متحد کرد. لوح نارمر یکی از مهمترین آثار هنری این دوره است. روی این لوح نارمر با تاج‌های دو بخش مصر یعنی مصر بالا و مصر پایین دیده میشه، نمادی از اتحاد کشور هست. این اثر فقط یک تصویر جنگی نیست، یک پیام سیاسی است. یک پادشاه قدرتمند نظم را به سرزمین بازگردانده است. این پیام این لوح است. آغاز عصر اهرام، زمانی که انسان خواست به آسمان نزدیک بشه. یکی از شگفت‌انگیزترین دوره‌های مصر پادشاهی کهن بود. در این دوره مصر به اوج قدرت رسید. فرعون‌ها شروع کردند به ساخت آرامگاه‌های عظیم چون باور داشتند زندگی بعد از مرگ واقعی است و ادامه داره. اما چرا هرم؟ مصری‌ها باور داشتن روح انسان بعد از مرگ به سفر خود ادامه میده. جسم باید حفظ بشه و محیطی مناسب برای زندگی بعد از مرگ وجود داشته باشه. به همین دلیل مومیایی کردند.
ساخت مقبره و قرار دادن وسایل زندگی در آرامگاه اهمیت زیادی داشت. هرم جوزر، اولین انقلاب معماری. قبل از اهرام بزرگ، مقبره ها بیشتر به شکل سازه های مستطیلی به نام مصطبه بودند. اما در زمان فرعون جوزر، معمار بزرگی به نام ایمهوتپ تغییری انقلابی ایجاد کرد. او چند مصطبه را روی هم قرار داد و اولین هرم پلکانی را ساخت. هرم پلکانی سقاره. این بنا یکی از اولین ساختمان‌های عظیم سنگی تاریخ بشره. ایمهوتپ فقط یک معمار نبود. بعدها آنقدر مشهور شد که مصری‌ها او را مانند یک شخصیت مقدس می‌پرستیدند. اگر از این ویدیو لذت بردین حتما لایک کنید، نظرتون رو کامنت کنید و اگه میخواین ادامه این سفر هنری رو از دست ندین سابسکرایب کنید و زنگوله را فعال کنید. مرسی که تا آخر با هم بودین.